سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان. پوریا هستم و خیلی خوشحالم از اینکه در برابر دیدگان پرمهر شما عزیزان دلم دوباره قرار میگیرم و ویدیوی جدیدی رو در چنل با هم خواهیم داشت. در این چنل هر هفته ما ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، آشنایی با انواع بیماری ها، سبک زندگی سالم و مواردی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه یا به موضوعات پزشکی علاقه دارید، حتما چنل ما رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفراتی باشید که از اون مطلع میشید. همچنین اگر از موضوع ویدیوها خوشتون اومد یا تونست براتون مفید باشه، باعث افتخاره که ویدیو رو لایک بکنید و اگر سوال یا نظر خاصی هم بود حتما برای من کامنت بکنید. ویدیو امروز در رابطه با بیماری MS هستش که قبلا راجبش تو یکی از ویدیوها توضیح داده بودم و خب همونجا همین قول رو دادم که بعداً یک ویدیوی مجزا در رابطه با این بیماری خواهم ساخت. ببینید، بیماری MS یک بیماری بالقوه ناتوان کننده مغز و نخاع. در این بیماری سیستم ایمنی به غلاف محافظ یا میلین حمله میکنه و باعث میشه که مشکلات ارتباطی بین مغز و بقیه اندامهای بدن به وجود بیاد. در نهایت بیماری MS میتونه باعث آسیب دائمی و یا زوال اعصاب بشه. خب علائم و نشانه های بیماری MS که مخفف کلمه مولتیپل اسکلروزیس هستن بسیار متفاوته و میزان آسیبی که این بیماری داره به اینکه کدوم اعصاب تحت تأثیر قرار میگیرن و میزان آسیب عصبی بستگی داره. مولتیپل اسکلروزیس یا MS باعث ایجاد طیف وسیعی از مشکلات در مغز و نخاع میشه و میتونه باعث به وجود اومدن مشکلات بینایی، مشکلات تعادل، مشکلات عصبی، حرکت دستها و پاها و اختلال در ایستادن فرد حتی به وجود بیاره. این بیماری یک بیماری دائم العمره و همیشه با فرد باقی میمونه، اما میتونه خفیف باشه و شخص باهاش مدارا بکنه و یا میتونه حاد بشه و اذیت کننده باشه. اما انواع بیماری MS با توجه به همین موضوعی که الان عرض کردم خدمتتون، دانشمندان به 3 دسته تقسیمش کردن. بیماری MS عود کننده فروکش کننده، MS پیشرونده اولیه، MS پیشرونده ثانویه. بیماری MS یک بیماری مزمنه که سیستم عصبی مرکزی شامل مغز، نخاع، اعصاب. بیماری MS یک بیماری مزمنه که سیستم عصبی مرکزی رو شامل مغز، نخاع و سیستم اعصاب بینایی تحت تأثیر قرار میده و میتونه منجر به طیف وسیعی از علائم در شخص بشه. برخی از علائم MS عبارتند از مشکلات در تعادل و راه رفتن، بی‌حسی، گزگز شدن بدن، عدم تحمل گرما، دوبینی، کاری دید، کوررنگی، درد در چشم، از دست دادن جزئی و یا کامل بینایی، خستگی، سرگیجه، ضعف در یک طرف یا نیمه پایین بدن، مشکلات تفکر، یادگیری و برنامه ریزی، لرزش، اسپاسم، احساس شوک الکتریکی به هنگام تکان دادن سر، اختلال در عملکرد جنسی و مشکلات روده و مثانه. در بسیاری از موارد علائم MS رو میشه با دارو و با یک سری از روش‌ها مثل فیزیوتراپی، کاردرمانی، گفتار درمانی، شناخت درمانی و مواردی از این قبیل درمان کرد. افرادی که مبتلا به MS هستند معمولاً دارای خلق پایین و افسرده‌ای هستند که با انواعی از داروهای ضد افسردگی و با تغییر سبک زندگیشون باید سعی بکنن که این حالت رو در خودشون کمتر بکنن. ویدیویی مربوط به افسردگی بنده قبلا ساخته بودم که لینکش رو در قسمت کارتا براتون میذارم، حتما اون ویدیو رو مشاهده بکنید اگر خدای نکرده به این بیماری هم مبتلا هستید. در این زمینه میتونه خیلی به بیماران MS کمک بکنه این ویدیو.
علائم MS و شدت اون از هر فرد به فرد دیگه متفاوته و میتونه طی 1 هفته علائمش از بین بره و یا به طور جدی تا آخر عمر فرد باهاش باقی بمونه. اما میرسیم به علت بیماری MS. متاسفانه علت بیماری MS تا به امروز کاملا ناشناخته است و هیچ کس نمیدونه چه چیزی باعث ایجاد ضایعات MS میشه. اما تصوری که دانشمندان دارن و تئوری که دانشمندان دارن اینه که ترکیبی از حساسیت‌های ژنتیکی و عوامل محیطی برای شروع این بیماری ضروریه و 2 عامل اصلی شروع این بیماری. برخی از محققان هم گمان میکنند که حمله ایمنی توسط انواع خاصی از عفونت‌های ویروسی صورت میگیره. همچنین در برخی از بررسی‌ها و مطالعات انجام شده نشون داده شده که کمبود ویتامین D، چاقی، داشتن یک بیماری خود ایمنی مثل ایدز و سیگار کشیدن و انواع دودها میتونه خطر ابتلا به بیماری MS رو در فرد افزایش بده. اما تاکنون هیچ فاکتور شناخته شده‌ای در رابطه با این بیماری وجود نداره. اما در رابطه با اینکه این بیماری ژنتیکی هست یا نه، شما اگر یک دوقلو داشته باشید که دوقلوتون به بیماری MS دچار شده باشه، خطر احتمال ابتلا به MS در شما بین 20 تا 40% افزایش پیدا میکنه. اما اگر سابقه خانوادگی دارید در رابطه با MS، چون هیچ منبع معتبری و هیچ مطالعاتی نشون داده نشده که این بیماری‌ها یا به صورت ارثی به فرد میرسه یا نه، نمیشه به طور قطع این رو گفت که اگر خواهر و یا برادری دارید که به این بیماری مبتلا شده و یا اقوامتون به این بیماری مبتلا شدن، شما هم حتما به این بیماری مبتلا میشید. اما خب طبیعتاً خطر ابتلا به این بیماری در شما افزایش پیدا میکنه اگر که سابقه خانوادگی داشته باشید، چون برخی از تحقیقات و مطالعات نشون میدن که میتونه این بیماری توسط ژنتیک فرد هم منتقل بشه، اما هنوز قطعی نیست. خب اما عوارض بیماری های MS اصلا چه چیزهایی میتونه باشه؟ ببینید، اضطراب، اختلال در عملکرد روده و مثانه، افسردگی، اسپاسیسیته عضلانی، درد، اختلال عملکرد جنسی، مشکلات خواب، تغییرات شناختی مانند فراموشی یا نوسانات خلقی از عوارض بیماری MS هستن. یک فرد ممکنه که این عوارض درش از همون ابتدا به طور کامل بهبود پیدا بکنه، اما فرد دیگه ممکنه این عوامل درش عود بکنه و خاتمه هم پیدا نکنه. یک فرد دیگه ممکنه این عوارض درش هی عود بکنه و هی فروکش بکنه، که برمیگرده به همون 3 نوع از انواع بیماری MS که خدمتتون عرض کردم. داروهای اصلاح کننده بیماری که به اختصار DMDS نامیده میشن، باید تعداد عود کردنهای عوارض بیماری MS رو در فرد کاهش بده. به گفته انجمن ملی MS، اگرچه MS یک بیماری ناتوان کننده است، اما اکثر افرادی که به MS مبتلا میشن به طور کامل ناتوان نمیشن. بسیاری از افراد مبتلا به MS قادر به کنترل کردن حرکات خودشون و راه رفتن خودشون توسط یک وسیله کمکی مثل عصا هستند و یا اغلب با ویلچرهای موتوری میتونن مسافت‌های طولانی رو طی بکنن. حدود 1/3 افراد مبتلا به MS توانایی راه رفتن خودشون رو به طور کامل از دست میدن و برخی افراد هم اصلا شما ممکنه متوجه نشید که چنین بیماری رو در خودشون دارن، که خب طبیعتاً جزو افرادی هستن که این بیماری درشون به صورت خفیف و یا با تعداد عودهای خفیف وجود داره. اما پاسخ به این سوال که آیا MS کشنده هست یا خیر، ببینید، بیماری MS به ندرت کشنده است. اگرچه تحقیقات نشون میدن که بیماری MS میتونه عمر فرد رو بین 6 تا 7 سال کاهش بده، اما مطالعاتی وجود داره در زمینه این که عامل اصلی مرگ در افراد مبتلا به MS رو عفونت‌های
ریوی میدونه و نشون میده که افرادی که به عفونت‌های ریه مبتلا نمیشن حتی میتونن به راحتی و تا آخر عمرشون با این بیماری کنار بیان و در عین اینکه این بیماری رو دارن به زندگی عادی خودشون ادامه بدن. اما درمان بیماری MS متاسفانه درمان قطعی این بیماری غیر ممکنه، اما باید تا آخر عمر در واقع شما عوارض این بیماری رو با داروهای مختلف کنترل بکنید. همونطوری که گفتم داروهای اصلاح کننده تعداد عودهای MS یا همون DMDS ها و همچنین داروهایی مثل دوز بالای استروئیدها، پلاسمافرز برای کوتاه کردن عود، استفاده از روش‌های درمانی مثل فیزیوتراپی، داروهای مخصوص به MS و همچنین عوض کردن سبک زندگی کارهایی هستند که افراد مبتلا به MS میتونن انجام بدن تا حداقل این بیماری رو برای خودشون قابل تحمل بکنن. همچنین طیف عظیمی از مسکن‌ها، ضد دردها، ضد اسپاسم‌ها مثل باکلوفن و شل کننده های عضلانی مثل زانافلکس یا تیزانیدین برای کاهش اسپاسم عضلانی و همچنین آمپیرا یا دالفامپریدین برای بهبود توانایی در راه رفتن از جمله داروهایی هستش که بیماران مبتلا به MS استفاده میکنن. خب این بود از بحث بیماری MS. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. و ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. همیشه از سلامتی خودتون به نحو احسن مراقبت بکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.